من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. برنامه دیگر از مجموع برنامه حیات طیبه و سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الله رو سپاسگزارم که نفس و حیاتی دوباره عنایت فرمود تا با افتخار در برنامه حیات طیبه در خدمت شما بینندگان عزیز و گرامی باشیم، با نگاهی به ایثار و از خودگذشتگی به عنوان یکی از موضوعات و بلکه مفاهیم ارزشمندی که در ضمن مکارم و ارزش‌های اخلاقی یکی از مسائلی است که شایسته است انسان مسلمان به اون آراسته باشه، در کنار دیگر صفات و ارزش‌هایی که نمود عینی اون رو در میان اصحاب بزرگوار رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان الگوهای خودمون می‌بینیم. کسانی که الله سبحانه و تعالی به عنوان مهاجرین و انصار الگوی اهل اسلام معرفی میکنه و بعد از ذکر این دو دسته از دسته های مسلمون ها یعنی مهاجرین و انصار، دسته سوم رو پیروان مهاجرین و انصار معرفی میکنه، با این معنا و مفهوم که دسته چهارمی در میان مسلمون ها وجود نداره. لذا اگر میخوایم مسلمان باشیم و مسلمانان خوبی باشیم، باید خودمون رو آراسته بکنیم به همون راه و روش و منهج ایمانی و عملی و اخلاقی که از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین به عنوان الگو برای ما باقی مونده، که از جمله این صفات و ویژگی‌های بارز و برجسته صحابه و به ویژه انصار آنچنان که در آیه 9 سوره مبارکه 8 بیان میشه و در قسمت گذشته برنامه حیات طیبه بهش پرداختیم، موضوع ایثار و از خودگذشتگی است که سعی بکنیم به این صفت و ویژگی ارزشمند آراسته بشیم، آنچنان که این مطلب و مفهوم و این حقیقت در زوایای مختلف زندگی اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین نمایان هست که در صحنه نبرد و جنگ هستند، صحابی زخمی شده، تشنه و لب خشک هست، نیاز به آب داره، اما برادر مسلمان خودش رو بر خودش ترجیح میده و داستانهایی که در این باره از ایثار و از خودگذشتگی صحابه رضوان الله علیهم اجمعین نسبت به یکدیگر وارد شده، پیمان اخوتی که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین در هنگام ورود به شهر خودشون یثرب مدینه النبی در میان مهاجرین و انصار برقرار کردند و آنچه که از اتفاقات خجسته و مبارک در میان مهاجرین و انصار اتفاق افتاد که انصاری از پوشاک خودش، از خوراک خودش و از آنچه که در اختیار خانواده و عزیزان خودش قرار میداد عیناً در اختیار مهاجران قرار میداد و این گونه بود که با نصرت و یاری انصار یا نصرت رسانی انصار به مهاجرین رضوان الله علیهم اجمعین در هجرت جای و هجرتگاه رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین یعنی در مدینه، اونجا مرکز تقویت اسلام و مسلمان ها قرار گرفت و اونجا شد مرکز نشر علم و دعوت و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین که همچنان چراغ فروزان این هدایت میتابه و درخشش اون اقصا نقاط عالم رو در بر گرفت. اما شاهد موضوع و استدلال ما و اشاره ما در این مطلب به اهمیت الگو برداری از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم در اینه و در اینجاست که الله سبحانه و تعالی بعد از ذکر صفات و ویژگی‌های مهاجرین و همچنین بعد از ذکر صفات و ویژگی‌های انصار و در ضمن بیان اوصاف و ویژگی آنها راه درست مسلمان بودن و درست زندگی کردن و درست دیندار بودن رو بیان میکنه که در پیروی از مهاجرین و انصار هست. از جمله صفات و ویژگی‌هایی که برای انصار رضی الله عنهم اجمعین در آیه 9 سوره مبارکه 8 بیان می‌فرماید موضوع ایثار و از خودگذشتگی اونهاست که و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه.
خصاصه یعنی این که انسان نیاز سخت و شدید و ضرورتی گریزناپذیر داشته باشه که اگر اون ضرورت رو برطرف نکنه سخت در تنگنا قرار میگیره. اما انصار رضوان الله علیهم اجمعین در این چنین حالت یا در این چنین حالت‌هایی هم آنچنان که موارد زیادی به ثبت رسیده و الله سبحانه و تعالی درباره اونها در این آیه خبر داده، مهاجرین رو بر خودشون ترجیح میدادند و همین یعنی ایثار و از خود گذشتگی. و همین معنا و مفهوم در دیگر آیات قرآن کریم هم اومده، از جمله در آیه 92 سوره مبارکه آل عمران. اینکه انسان دیگران رو در آنچه که خودش سخت بهش علاقمند هست، دیگران رو در آنچه که خودش سخت به اون نیازمند هست بر خودش ترجیح بده. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. به مقام نیکی و نیکوکاری نمی رسید مگر آنکه انفاق بکنید از آنچه که دوست دارید. مما تحبون. گاه انسان نیازمندی رو می بینیم، خب بنابر اون زمینه خوبی که در دلهای ماست میخوایم انفاقی بکنیم، سر به جیب فرو میبریم، جیب رو نگاه میکنیم، پولی رو بیرون میاریم، میخوایم همون اندک مبلغی رو که با خودمون هست اون رو در اختیار فقیر قرار بدیم. خوبه، یک درهم یک مبلغ خیلی ناچیز هم کسی انفاق بکنه نزد الله ثوابش بسیار بسیار زیاد است. هرگز و هرگز هیچ کار بزرگی رو، هیچ کار خوبی رو نباید ناچیز شمرد. نزد الله بسیار بسیار ارزشمنده. اما من میخوام این نکته رو بگم که سعی بکنیم که در انفاق بهترین روش و بیشترین میزان نفع رسانی و منفعت رسانی به دیگران رو مورد توجه قرار بدیم. اگه به جای 1 درهم میتونیم 100 درهم بدیم، خب 100 درهم بدیم. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. اصل خوبی همینه که از آنچه که دوست داریم، انسان مال رو دوست داره، اما همون 1 درهمی که داره میده، درسته که در معنا و مفهوم سخاوت و بخشندگی میگنجه، اما از این جهت که حکم الله رو بر میل نفسانی خودش ترجیح داده، او در حقیقت ایثار کرده، ترجیح داده آنچه رو که ارجح هست، امر و حکم و فرمان الله سبحانه و تعالی است، اون رو ترجیح داده بر آنچه که وسوسه شیطان هست. شیطان میگه نه، تو خودت شاید به این نیازمند باشی، خب با این 1 درهم یه نون میگیری واسه فرزند خودت. اینها وسوسه های شیطانی است. الله سبحانه و تعالی به سوی خوبی ها دعوت میده، یعنی به انجام خوبی ها دستور میده و خوبی ها رو به ما نشون داده، برخلاف شیطان که از طرف دیگر به سوی بدی ها و فقر و فحشا امر میکنه. در موضوع ایثار و از خودگذشتگی هم انفاق از آنچه که مورد علاقه انسان هست و البته گذشتن از آنچه که برای انسان بسیار بسیار مرغوب هست. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. خوبی رو در نمیابید، به مقام خوبی نمیرسید مگر اینکه از آنچه که دوست دارید از بهترین اموال خودتون، از محبوبترین اموال خودتون انفاق بکنید. سبحان الله. تشویق برای اینه که من و شمای مسلمان از بهترین اموال خودمون انفاق بکنیم. عملگرایی در اسلام اینه، جنبه تشویقی داره، اما اون جایی که جنبه حکمی داره، مثلا در جمع‌آوری زکات، رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین به معاذ رضی الله عنه زمانی که ایشون رو به یمن میفرستن این دستور رو میدن که نکنه که مرغوب ترین اموال مردم رو به عنوان زکات ازشون بگیری. یعنی مأمور و کسی که مسئولیتی داره اینطور نیست که مرغوب ترین مال رو از مردم بگیره. عملگرایی، رعایت حال مردم، عملگرایی که در دین هست. و از طرف دیگه تشویق به عملگرایی در رابطه خود مردم تشویق میشن به این که بهترین ها رو بذل و بخشش بکنن. اما در جنبه حکمی و مأموریتی کسی حق نداره که بهترین اموال مردم رو
ازشون به عنوان زکات بگیره. اون کسانی که مسئول جمع‌آوری زکات بودن که رسول خدا صلی الله علیه و سلم این موضوع رو مشخصاً به معاذ رضی الله تعالی عنه میگن. لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. واژه بر کلمه است جامع و در برگیرنده همه خوبی ها و خیرات. و از این رو این که الله سبحانه و تعالی میفرماد لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون، در این معنا و مفهوم بر که جامع هست در برگیرنده همه خوبی هاست، ایثار رو از خودگذشتگی هم میگنجه. بدونیم که چطور ایثار بکنیم، بدونیم که چطور یا بتونیم تلاش بکنیم با درک معنا و مفهوم ایثار از آنچه که بهش سخت نیازمندیم و دیگری نیازمند هست بگذریم. و اون امتی که و اون مردمانی که افزون بر تلاش برای رفع نیازمندی های خودشون، در فکر هم نوعان خودشون، در فکر دیگر اعضای خانواده جامعه خودشون هستند، الله سبحانه و تعالی به این چنین جامعه‌ای و به این چنین مردمانی با رحمت خودش مینگره و یاری الله سبحانه و تعالی شامل حال چنین بندگانش میشه. والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه. الله بنده خودش رو یاری میکنه تا زمانی که اون بنده در صدد یاری رساندن به همکیش و خواهر و برادر مسلمان خودش باشه. لذا لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون بیانگر اینه که انسان مال رو دوست داره، بهش دلبستگی داره، بهش وابستگی داره. این رو کنار بگذاره، این دلبستگی به مال رو کنار بگذاره و بهترین مال خودش رو انفاق بکنه. این معنا و مفهومی از ایثار رو در خودش داره. در آیه 177 سوره مبارکه بقره هم این معنا و مفهوم با تفصیل و شرح بیشتری میاد که الله سبحانه و تعالی میفرماد لیس البر ان تولوا وجوهکم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. خوبی این نیست که رو به سمت مشرق و یا مغرب بکنید، بلکه خوبی کسی هست که به الله ایمان داره، خوبی کسی هست که به آخرت ایمان داره، به فرشتگان ایمان داره، به کتاب‌های آسمانی ایمان داره، به پیامبران ایمان داره. 5 تا از ارکان ششگانی ایمان رو برشمرد. و آتى المال علی حبه، با وجود محبتی که نسبت به مال و ثروت داره، اما این مال و ثروت رو انفاق میکنه در اختیار خویشاوندان، در اختیار یتیمان، در اختیار بینوایان و مستمندان، در اختیار در راه ماندگان و کسانی که در راه الله هستند و در اختیار درخواست کنندگان و نیازمندانی که تسریع میکنند به اینکه به من کمک بکنید یا در زمینه آزاد کردن بردگان هزینه میکنه. این یعنی ایثار، این یعنی از خودگذشتگی. این مفاهیم یا مفاهیم این چنینی برای ما این درس رو در خودش داره که انسان مسلمان عملگراست، بعد از ایمان با عملگرایی و به صورت عملی نمیتونه نسبت به آنچه که در پیرامون اون هست بی تفاوت باشه. نمیتونه رنج دیگران رو ببینه و برای برطرف کردن رنج اونها کاری نکنه. چشمش به نیازمندی میفته، بهش کمک میکنه. نیازمندان رو از خودش نمیرانه. نسبت به پدیده ها و مسائلی که در جامعهش هست بی تفاوت نیست، بلکه اصلاحگرانه بر اساس اصلاح و تلاش برای بهکرد وضعیت جامعهش که خودش رو عضوی از اون جامعه میدونه تلاش میکنه، انفاق میکنه، به مال دلبستگی داره، از مال خودش میگذره تا همکیش او، خواهر و برادر مسلمان او از مخمصی که درش قرار گرفته نجات پیدا بکنه. و اقام الصلاة و آت الزکاة والموفون بعهدهم اذا عاهدوا والصابرین فی البأساء والضراء و حین البأس. میبینیم که اسلام عملگرایی در سایه ایمان هست و عمل، انجام کار خوب و پسندیده، بخش جدایی ناپذیر از ایمان و اصول و ارزش‌های اعتقادی و اخلاقی است.
اینجاست که الله سبحانه و تعالی در پایان این آیه میفرماد و اولئک هم المتقون، کسانی که این ویژگی ها رو دارند، بعد از ایمان به ارکان ایمان، بعد از ایمان به الله، آخرت، فرشتگان، کتاب‌های الهی، پیامبران، علاوه بر این اهل ایثار و از خودگذشتگی هستند در انفاق و عطا و بخشش به خویشاوندان و یتیمان و مستمندان و در راهماندگان و کسانی که در راه الله هستند و نیازمندانی که درخواست و نیاز خودشون رو ابراز میکنند و برای آزاد کردن بردگان و کسانی که نماز رو برپا می‌دارند و زکات میدند و به عهد و پیمان خودشون وفا کننده هستند. وقتی عهد و پیمانی ببندند بهش وفا میکنند. در سختی‌ها و در جنگ و شرایط دشوار صبور و شکیبا هستند. اولئک الذین صدقوا، چون این کسانی راستگو هستند. همین صفت و ویژگی رو درباره مهاجرین بیان فرمود در آیه 8 سوره مبارکه حشر. در آیه 9 سوره مبارکه حشر انصار رو که یاریگران صحابه دیگر بودند، یعنی کمک کردند به مهاجرین، اونها رو مفلحون یعنی رستگاران معرفی کرد. در این آیه هم مجموعی از صفات و ویژگی ها رو برمیشمره، از جمله و آت المال علی حبه تا آخر آیه، که به رغم علاقه‌ای که به مال و ثروت داره اما اون رو انفاق میکنه و در اختیار دیگران قرار میده با از خودگذشتگی. درباره اینها میفهمد اولئک الذین صدقوا، اینها کسانی هستند که راستی و درستی خودشون ثابت کردن، نشون دادن، به الله و آخرت و فرشتگان و کتاب‌های آسمانی، به همه اینها ایمان آوردند، کار خوب انجام دادن، از جمله انفاق کردن، از جمله این که با ایثار از خودگذشتگی با دیگران تعامل کردن، راستی ایمانی خودشون رو و درستی خودشون رو و درستکاری خودشون رو در رویکرد ایمانی و عملی به اثبات رسوندن. اولئک الذین صدقوا و اولئک هم المتقون، اینها کسانی هستند که صداقتشون رو نشون دادن و اینها پرهیزگارن، متقیان، اهل تقوا هستند. تقوا فقط این نیست که من در جمعی نشسته هستم بگم سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بله، از مظاهر و نشانه های تقوا نمیشه غافل بشیم و ذکر و یاد الله جایگاه اساسی و مهمی داره، اما دینداری و تقوا مفهوم بسیار عام و فراگیر داره که در آیه 177 سوره مبارکه بقره این صفات و ویژگی‌ها یا بخشی از اون بیان میشه که از جمله اونها صفت و ویژگی ایثار و از خودگذشتگی در بذل و بخشش و سخاوت هست. و آت المال علی حبه، که همین معنا و مفهوم در دیگر آیات قرآن کریم هم اومده. با توجه به اینکه فرصت ما در این برنامه به پایان رسید، به همین مقدار بسنده میکنیم و یکایک شما بینندگان عزیز و گرامی رو به الله یگانه معبود بر حق میسپارم. الله نگهدار.